پرزیدنت ترامپ میگوید توافق اتمی مورد نظر آمریکا با کره شمالی بر پایه مدلی نیست که در مورد لیبی به اجرا گذاشته شد. پرزیدنت ترامپ این نظر را در حاشیه جلسه گفتگو با دبیر کل ناتو در کاخ سفید مطرح ساخت. گزارش فرهاد پولادی حاوی جزئیات بیشتری است. پرزیدنت ترامپ میگوید آمریکا و کره شمالی کماکان به برنامه‌ریزی و فراهم ساختن تدارکات برای دیدار ماه آینده سران دو کشور ادامه می‌دهند. این در حالی است که اظهارات این هفته جان بولتون مشاور امنیت ملی پرزیدنت ترامپ درباره الگو قرار دادن برنامه برچیدن تسلیحات اتمی لیبی در مورد کره شمالی باعث خشم مقامات آن کشور و تهدیدشان به لغو دیدار سران دو کشور شده است. مدل لیبی را ما درباره کره شمالی دنبال نمی کنیم. ما لیبی را ویران کردیم. آن کشور نابود شد. توافقی برای حفظ قذافی به امضا نرسیده بود. مدل لیبی توافق کاملا متفاوتی بود. توافقی که ما دنبال آن هستیم، توافق با کیم جونگ اون است. او در کشورش خواهد ماند و رهبریش ادامه خواهد یافت. آقای قذافی داوطلبانه برنامه تسلیحات اتمی و شیمیایی خود را رها کرد. او این کار را پس از حمله آمریکا به عراق انجام داد. آقای قذافی توسط شورشیان مورد حمایت آمریکا در سال 2011 کشته شد. پرزیدنت ترامپ اما هشدار داد که در صورتی که رهبر کره شمالی با آمریکا به توافق نرسد، نتایج خوبی در انتظار او نخواهد بود. اگر او با ما به توافق نرسد، به احتمال زیاد می تواند فرجام لیبی در انتظارش باشد. اما اگر با ما به توافق برسد، کیم جونگ اون بسیار خوشحال خواهد شد. بر این باورم که او خیلی خرسند خواهد شد. به نظرم وقتی که جان بولتون به مسئله لیبی اشاره کرد، منظورش این بود که اگر ما به توافق نرسیم چه خواهد شد؟ ما به کره شمالی اجازه داشتن تسلیحات اتمی را به هیچ وجه نخواهیم داد. هدرنار سخنگوی وزارت خارجه آمریکا نیز همزمان درباره فرصت‌های سرمایه‌گذاری در کره شمالی در صورت دستیابی به توافق با آمریکا صحبت کرد. یکی از موضوعاتی که وزیر خارجه پامپئو با رهبر کیم درباره آن گفتگو کرد، درباره آینده تابناک برای آنهاست. منظور ما از آینده تابناک سرمایه‌گذاری اقتصادی است. البته نه اینکه آمریکا از پول مالیات دهندگانش برای حمایت از رژیم کیم جونگ اون سرمایه‌گذاری کند. آینده تابناک یعنی با خلع سلاح اتمی کره شمالی بخش خصوصی برای سرمایه گذاری در رشته هایی مانند ساختن هتل، سینما و پروژه های دیگر وارد آن کشور شود. اگر آنها تصمیم به آریسازی کشورشان از تسلیحات اتمی بگیرند، چنین فرصت هایی در انتظار آنهاست. پیونگیانگ هم اکنون تحت شدیدترین تحریم های شورای امنیت سازمان ملل متحد قرار دارد که آمریکا پایه‌گذار آن بوده است. در چارچوب این قطعنامه ها کره شمالی از حدود 1/3 درآمد خارجی 3 میلیارد دلاریش محروم شد. آخرین دور مذاکرات با کره شمالی با هدف آریسازی آن کشور از تسلیحات اتمی 10 سال پیش انجام گرفت. اما پیونگیانگ حاضر نشد برنامه بازرسی از تأسیسات اتمیش را بپذیرد که بازرسی از سایت‌های اعلام نشده و نمونه برداری از آن مکان‌ها را در بر می‌گرفت. فرهاد پولادی، صدا آمریکا.